Welcome to the Jesus series again. به ویدئوهامون که درباره زندگی عیسی بود خوش اومدید. And the last thing we saw was Jesus at the meal when he deals with this woman who was repentant and he is very kind and forgives her and she goes off. توی ویدئوی قبلی عیسی رو در مجلسی دیدیم در خانه یک فریسی که اونجا زنی میاد و عیسی رو میبینه، زنی که گناهان زیادی داشت، توبه میکنه و عیسی باهاش مهربان هستش و میبخشه گناهانش رو. Now we're going to carry on in Luke, starting in Luke chapter 8. حالا میخوایم داستان رو با هم ادامه بدیم. با لوقا شروع میکنیم. لوقا باب 8 صفحه 1344. And we're going to be in Luke and then we're going to be in Mark. اول میخوام با لوقا شروع کنیم و بعد میریم در مرقس و یه قسمت‌هایی هم اونجا میخونیم. The reason is because we've said the Gospels aren't always in chronological order. دلیلش هم اینه که قبلا هم گفته بودیم که اناجیل با زمان درستی به ترتیب نوشته نشده، یعنی بعضی وقتها جابجا هستن داستان‌ها. This doesn't mean the Gospels are wrong. It's not a reason to think they are inaccurate or bad. این قضیه به این معنی نیستش که اناجیل غلط هستن یا از سمت خدا نیستن یا مشکلی درشون وجود داره و نباید بهشون شک کنیم. Remember, as we've said, each Gospel sometimes moves the stories around because maybe they want to put a number together to make a point. و همونطوری هم که گفته بودیم بعضی از انجیل ها میان داستان های خاصی رو با هم و پشت هم میذارن چون میخوان یک سری نکاتی رو با اون ترتیب ها بهمون یاد بدن. And what we're trying to do in this series is try and go through exactly in the chronological order. کاری که ما توی این مجموعه داریم انجام میدیم دقیقاً داریم تمام وقایع رو با ترتیب خودش که توی اون زمان اتفاق افتاده ما داریم ادامه میدیم. And that's why we sometimes jump around during the same talk. برای همین هستش که چون داریم به ترتیب زمانی اینها رو پیش میبریم، برای همینه که بعضی وقتا میبینید که توی انجیل‌های متفاوت پیش میریم و یک انجیل رو پشت هم دنبال نمی‌کنیم. So let's read Luke chapter 8 and verse 1 first of all. پس بیایم لوقا باب 8 اولین آیه‌اش رو فعلا بخونیم. پس از آن عیسی شهر به شهر و روستا به روستا میگشت و به پادشاهی خدا بشارت میداد. آن 12 تن نیز با وی بودند. So similar stuff to what we've seen before. Jesus is traveling around Galilee preaching in all the towns. تقریبا مثل اینها رو قبلا هم خونده بودیم که اینجا هم داره میگه عیسی جاهای مختلف جلیل میره و بشارت میده. And he has 12 disciples with him. 12 تا شاگرداش هم همراهش هستن. It wasn't just disciples that Jesus traveled with though. و توی این سفر فقط شاگرداش همراه عیسی نبودن. There were more than just those 12. و علاوه بر این 12 تا آدمای دیگه‌ای هم توی این سفر با عیسی بودن. So let's read verses 2 and 3. بیایم آیه بعد رو بخونیم، آیه 2 و 3. و نیز شماری از زنان که از ارواح پلید و بیماری شفا یافته بودند، مریم معروف به مجدلیه که از او 7 دیو اخراج شده بود، یوحنا همسر خوزا مباشر هیرودیس، سوسن و بسیاری زنان دیگر. این زنان از دارایی خود برای رفع نیازهای عیسی و شاگردانش تدارک می‌دیدند. So there are many women with Jesus. پس زنهای زیادی هم تو این سفر بودن با عیسی. It mentions some specifically. که یه سری هاشون رو میاد با نام برای ما میگه. But it says many other women. و در ادامه هم گفته که بسیاری زنان دیگر هم بودن که اسمشون نیومده. And it says these women were helping him with their own money. They were supporting him and the disciples. و میگه که این خانم هایی که توی این سفر بودن با عیسی و شاگردها با پول و ثروتی که داشتن اون مایحتاج این سفر رو برای شاگردها و عیسی فراهم میکردن. This was very different from what was normal in those days. که خب این خیلی متفاوت از اون شرایط عادی اون روزها بوده. In those days, the rabbis, the male teachers, they wouldn't have women going with them. They only had men. تو اون زمان و توی اون فرهنگ معمولاً اساتید مذهبی وقتی میخواستن برن برای بشارت دادن مردها رو با خودشون میبردن و زنی همراه خودشون نمیبردن.
In fact, many rabbis actually spoke quite badly about women and looked down on them. و در حقیقت خیلی از اساتید مذهبی حتی تحقیر میکردن زنان رو و تحقیرانه به زنها نگاه میکردن و حرفای بدی حتی میزدن در موردشون. Jesus has his big group with him and he's more than happy to say, of course, women will come with us. عیسی یه گروه بزرگ با خودش داره و میگه که مطمئنا زنها هم میتونن با ما بیان و به ما ملحق بشن. And they had an important part, helping contribute to the ministry. و این زنها بخش مهمی از این مأموریت رو حتی به عهده دارن و حمایتشون میکنن تو این سفر. And that, you know, this has been the same throughout Christianity. که در کل مسیحیت هم همینطوری هستش. Women are not looked down upon in Christianity. در مسیحیت زنها نگاه تحقیرآمیزی به زنها نمیشه و اونها رو محقرانه نگاه نمیکنن بهشون. Women and men are working together to help people to preach the gospel. مردها و زنها با همدیگه کار میکنن، با همدیگه کمک میکنن تا کلام انجیل رو به مردم بشارت بدن. They're all working together for Jesus. همه با هم، یعنی زنها و مردها با همدیگه و با کمک همدیگه تلاش میکنن و برای عیسی کار میکنن و به اون خدمت میکنن. And we've seen this before, haven't we, with Jesus? ما هم دقیقاً یه چنین چیزی رو قبلا با عیسی دیده بودیم دیگه. He didn't care what the society around him thought or what their opinion was. عیسی مثلا اهمیتی نمیداد که جامعه و فرهنگ اون موقع چه بوده و مردم اون جامعه چه نگاهی داشتن به زنها. His followers, he says, men and women, they're working with me for God. بلکه عیسی میگفتش که هر کسی که من رو دنبال کنه، چه مرد چه زن، هر دو با هم میتونن با من باشن. He was full of respect and treating people well. عیسی مسیح با احترام با مردم رفتار میکرد و رفتار درستی به همه انسان‌ها نشون میداد. But in the Gospels, this is a very difficult time for Jesus. ولی خب توی این اناجیل که داستانی که نوشته شده یعنی زمان و دوره خیلی سختیه برای عیسی مسیح این دوران. So come to Mark and chapter 3. بیاین حالا بریم به انجیل مرقس باب 3 صفحه 1304. We've already seen this. If you think back to 2 talks ago, Jesus was very angry with some of the people because they just rejected him. قبلا در مورد یه چنین موضوعات مشابه خونده بودیم. مثلا اگر 2 هفته پیش 2 ویدئوی قبل رو اگر یه نگاهی بکنید میبینید که اونجا خونده بودیم عیسی با آدمای اون موقع هم از ازشون عصبانی بود چون همش عیسی رو رد میکردن و قبولش نمیکردن. Many people rejected him because he wasn't what they expected. خیلی از آدم‌ها عیسی رو رد میکردن چون عیسی اون شخصی نبود که اونها انتظارش رو داشتن. They wanted someone different. اون آدم‌ها یه شخص متفاوتی رو می‌خواستن که بیاد و اونها رو رهبری کنه. They ignored the fact he was clearly good and God's son because he wasn't what they really wanted inside. براشون این حقیقت اصلا مهم نبود که عیسی آدم خوبیه و پسر خداست. به این اصلا اهمیتی نمیدادن چون عیسی اون شخصی نبودی که اونها دلشون می‌خواد. And many people at this time around Israel are starting to reject Jesus. و توی این بازه زمانی خیلی از آدمایی که در اسرائیل بودن شروع کردن کم کم عیسی رو رد کردن و بهش گوش ندادن. Including his family. حتی خانواده خود عیسی هم شامل این افراد می شدن. So, we're in Mark chapter 3 and we're going to read verses 20 and 21. مرقس باب 3 هستیم صفحه 1304 و میخوایم آیت 20 و 21 رو بخونیم. روزی دیگر عیسی به خانه رفت و باز جماعتی گرد آمدند. به گونه‌ای که او و شاگردانش را حتی مجال غذا خوردن نبود. چون خویشان عیسی این را شنیدند روانه شدند تا او را برداشته با خود ببرند زیرا میگفتند از خود بیخود شده است. So a big crowd gathers and Jesus and his disciples are very busy. They can't even eat because there's so many people around. جمعیت زیادی اونجا جمع شدن و انقدر شلوغ شده که عیسی و شاگرداش حتی فرصتی رو ندارن که بخوان یه غذایی بخورن. And it says his family hear about this. They hear it. و بعد میگه که خانواده‌اش میشنون قضیه چیه و میشنون که جمعیت زیادی اومده. He's got all these crowds following him.
عیسی یک جمعیت بزرگی رو داره که دارن دنبالش میکنن and they hear maybe the things he's teaching, the things he's saying. و اونا میشنون که کلامی رو که عیسی داره بهشون تعلیم میده و بهشون بشارت میده رو میشنون. And it says they plan to grab him, to take him home almost by force. میشنون که عیسی داره بهشون چی میگه و نقشه میکشن که عیسی رو به زور از اونجا ببرن خونه که پیش اونها نمونه. They say he's gone mad. Let's get him back home. به خودشون میگن خانواده عیسی که عیسی دیوونه شده، بذار ببریمش خونه که اینجا نباشه. This is Jesus, the Son of God, داریم در مورد عیسی صحبت میکنیم، عیسی که پسر خداست، doing good and speaking good. که همیشه کارهای خوب انجام میده و همیشه درست صحبت میکنه. And they want to take him back home by force because they think he's gone mad. و خانواده‌اش میخوان به زور عیسی رو ببرن خونه چون فکر میکنن عیسی دیوونه شده. Now, we're going to miss out verses 22 to 30 in Mark chapter 3. مرقس باب 3 آیات 22 تا 30 رو فعلا نمیخونیم. We're going to come back to them in the next videos. توی ویدیوهای بعدی این آیات خونده میشه. But we just wanted to focus on this one specific area of the family in this video. ولی فعلا توی این ویدیو میخوان در مورد بخش‌هایی که در مورد خانواده مسیح هست صحبت کنیم و بیشتر در مورد این قضیه بپردازیم. Because in verses 20 and 21 you see Jesus' family are planning to come and get him. چون تو آیات 20 و 21 میبینیم که خانواده عیسی برنامه میچینن که برن و عیسی رو برگردونن خونه. Then in verses 22 to 30 we have the events that happen when in the house where Jesus is. و بعد تو آیات 22 تا 30 در مورد اون وقایعی که توی اون خونه‌ای که عیسی الان اونجا هست داره صحبت میکنه. But when we get to verse 31 the family arrive at the house where he is. و بعد به آیه 31 که میرسیم زمانی هستش که خانواده عیسی میرسن به اون خونه‌ای که عیسی توشه. They're ready to put their plan into action. و الان دیگه آمادن رسیدن که اون برنامه‌ای که داشتن الان عملیش کنن. And we can see it in verses 31 and 32. آیه 31 و 32 رو اگر بخونیم متوجه میشیم. آنگاه مادر و برادران عیسی آمدند. آنان بیرون ایستاده کسی را فرستادند تا او را فراخواند. جماعتی که گرد عیسی نشسته بودند به او گفتند مادر و برادرانت بیرون ایستاده‌اند و تو را میجویند. So they can't get in because of the crowd, so they send someone in to say, Jesus, come out to us. پس اینقدر جمعیت اونجا زیاد بود که خانواده‌اش نمیتونن وارد خونه بشن. یه نفری رو میفرستن داخل که به عیسی بگه که بیا پیش ما بیرونی. They want him to come out so they can either convince him or take him back home. میخواستن عیسی بیاد از اون خونه بیرون که حالا یا کاری کنن که متقاعدش کنن که خودش بیاد یا به زور ببرنش. And the people say, oh, your mother and brothers, they're outside. پس مردم هم این خبر رو به عیسی میرسونن، میگن مادر تو و برادرات بیرونه. Now, I think Jesus knows what is happening. به نظرم عیسی میدونه چه اتفاقی داره میفته. So he gives a reply which no doubt would have been passed back to them outside. پس جوابشون رو بهشون میده و شکی نداره که جواب به اونهایی که اون خانواده‌اش که بیرون هستن میرسه و میشنون جواب رو. And we can read it in verses 33 to 35. جوابش تو آیات 33 تا 35 هستش. عیسی پاسخ داد مادر و برادران من چه کسانی هستند؟ آنگاه به آنان که گردش نشسته بودند نظر افکند و گفت اینانند مادر و برادران من، هر که اراده خدا را به جای آورد برادر و خواهر و مادر من است. So he's giving them a bit of a message. پس داره بهشون یه پیامی میده. He's saying, if you're not with me, if you're being like the crowds and turning against me, بهشون داره میگه که اگر با من نیستین، اگر مثل اون جماعتی هستین که از من روی برمیگردونین، then you're not my true family. در این صورت شما اون خانواده حقیقی من نیستید. And he looks at his disciples and says, these are my true family, my mother and my brothers. و بعد روشو میکنه به شاگردانش و میگه که اینها خانواده حقیقی من هستن. خواهران و برادران حقیقی من اینها. Because that's, he says, whoever really obeys God's will is his true family. چون آخر آیه گفته که هر کی واقعا اراده خدا رو عملی کنه و ازش اطاعت کنه اون خانواده حقیقی منه.
So he doesn't say it directly, but he sends them a message in these words he says. پس مستقیما بهشون جواب رو نمیده، ولی این کلام رو، این پیام رو براشون میفرسته. He's telling them, I'm not going with you. و بهشون اینجوری پیام رو میرسونه، میگه که من با شما نمیام. And if you carry on this way, then I can't be with you. و اگر هم بخوای تو همین مسیر و با همین هدف همینجوری ادامه بدین، اصلا دیگه باهاتون نمیتونم ادامه بدم. And I think this just shows how hard this would have been for Jesus. به نظرم این قسمت داره به اون نشون میده که چقدر این شرایط برای عیسی سخت بوده. Yes, he was the son of God and God was his father. درسته عیسی پسر خدا بود و خدا پدرش بوده. But he loved his mother. ولی عیسی مادرش رو هم دوست داشته. He loved his family. خانواده‌اش رو دوست داشته. And surely he was desperate for them to believe in him. و مطمئناً تمام تلاشش رو میخواسته بکنه که اونها هم بهش ایمان پیدا کنن. And they just think he's mad. و خانواده‌اش هم تنها فکری که در مورد عیسی دارن فکر میکنن دیوونه شده. And they want to grab him and take him away. و میخوان عیسی رو از اونجا بکشونن بیرون و ببرن دورش کنن از اونجا. And so he says, if you're going to be like that, then you're not my real family. عیسی هم بهشون میگه اگر بخواید یه چنین کاری رو بکنین و یه چنین هدفی داشته باشین، نمیتونید خانواده حقیقی من باشید. This is never easy. این واقعا هیچ وقت هرگز آسون نیست که چنین شرایطی. Some of you watching this may have had problems with your family because you choose God and Jesus. بعضی از شماهایی که دارین الان این ویدیو رو نگاه میکنید شاید یه چنین مشکلی رو داشته باشین به خاطر اینکه عیسی و خدا رو دارین دنبال میکنید، خانواده‌تون رو از دست داده باشید و اونها از شما روی برگردونن. Maybe your family are angry with you or don't speak to you. یا شاید خانواده‌تون از دستتون عصبانی هن و نمیخوان اصلا باهاتون صحبت کنن. And it can hurt. و خب این اذیت کننده است. Jesus knows what you're going through. عیسی میدونه داره با چی روبرو میشه. Even later on in the Gospels, Jesus' family still didn't believe him. حتی جلوتر هم باز تو انجیل اگر پیش بریم میبینیم باز هم خانواده‌اش هنوز بهش ایمان ندارن. And they said to him, you're just doing this because you want to be famous. و بهش میگن که تو فقط داری این کارا رو میکنی چون میخوای معروف باشی. But what he was just simply saying was, he always put God first. ولی چیزی که همیشه عیسی میگفت و خیلی ساده بیان میکرد، همیشه میگفت میخوام خدا اولویت داشته باشه و خدا اول از همه چیزها باشه. But it still would have hurt him. ولی با این حال این شرایط خیلی ناراحت کننده بود براش. You know, having to say that, feeling separate from your family, that's not nice. اینکه بخوای حس کنی خانوادت ازت جدا هستن و با تو نیستن، اصلا حس قشنگی نیست. But it was a sacrifice Jesus was willing to make for God. ولی خب این یه فداکاری بوده که عیسی حاضر بوده برای خدا انجام بده. And so for those who've chosen Jesus and do have problems with their family, بنابراین کسانی که انتخاب کردن با عیسی و خدا باشن و خانواده‌شون رو رها کنن، he says to them, it's okay, I understand. عیسی داره بهشون میگه من درکتون میکنم، میدونم تو چه شرایطی هستید. I understand your pain. میدونم که چه دردی رو دارین متحمل میشین. And he gives you something better. و بهتون یه چیز بهتری رو میده. Because he says, well, you may have had problems with your family because you're trying to do my will and my Father's will. بهتون میگه که میدونم در درد و رنج هستی به خاطر خانواده و به خاطر اینکه اونها از تو روی برگردوندن و این درد و رنجت به خاطر اینکه میخوای اراده پدر من رو انجام بدی. But he says, that's okay if you're doing God's will. You're my family. I will call you my brother, my sister, my mother. ولی باز هم مشکلی نیست چون که تو داری اراده پدر من رو اجرا میکنی، بنابراین جز خانواده من هستی. من تو رو برادر خودم یا خواهر خودم صدا میکنم و خانواده من خواهی بود. This is just one of the things that Jesus suffered in his life. این فقط یکی از اون چیزهایی بود که باعث آزار و رنج عیسی تو زندگیش میشد. And he suffered so he could help us, and those who lose families, he could be their new family. عیسی این رنج رو دید تا بتونه به ماها کمک کنه، تا کسانی که مثل عیسی خانواده‌شون رو به خاطر خدا عیسی از دست دادن و ازشون جدا شدن، بتونه عیسی با اونها همدردی کنه. And there is no better comfort than that. و خب هیچ چیزی دلگرم کننده تر از این قضیه نیست. Having Jesus as your true family. اینکه بخوایم عیسی رو به عنوان خانواده حقیقی خودمون داشته باشیم. But remember, he said,
whoever does God's will. ولی این قسمت رو یادتون نره که عیسی گفت هر کسی که اراده خدا رو اطاعت کنه. If we say, I'm baptized, I'm a disciple, I'm Jesus' brother or sister, اگر فقط بگیم من تعمید شدم، من ایماندار هستم و برادر یا خواهر عیسی هستم، but we don't obey him or follow him properly in our lives, ولی اراده اون رو عملی نکنیم، ازش اطاعت نکنیم و توی زندگیمون درست ازش پیروی نکنیم، then he says, you're not my brother or sister. در این صورت عیسی میگه که تو برادر یا خواهر من نیستی. And that's a real serious thing to think about. این واقعا جدیه و باید هممون بهش فکر کنیم. So let's all of us do our best to do God's will, to follow Jesus. پس بیاین هممون تمام تلاشمون رو بکنیم تا به درستی عیسی رو دنبال کنیم. And have that honor of being called his brother or sister. و افتخار این موضوع نصیبمون بشه که بخوایم برادر یا خواهر عیسی خطاب بشیم. Thank you.